منبر جهانی. خدایا دین تو توحید و سنت که خالص باشد از هر شرک و بدعت، نشاید جز به آستان تو سجده، نزیبد جز بر تو اشک ذلت. پیام دین حق از تاج منبر بیفشاند جهانی بذر شوکت. شکست هر بت و هر بت نمایی، نماد عزت دین است و دولت. پیام دین حق از تاج منبر بیفشاند جهانی بذر شوکت. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین و علی آله و صحبه اجمعین. بینندگان عزیز و گرامی، سلام الله علیکم و رحمته و برکاته. با قسمت دیگری از این برنامه ها در خدمت شما عزیزان هستیم که شما را با مسائل مهم اعتقادی و عبادی و اجتماعی و اخلاقی در دین مقدس اسلام آشنا خواهیم کرد. در این برنامه می‌خواهیم درباره فریضه مهم امر به معروف و نهی از منکر خدمت شما عزیزان مطالبی را تقدیم کنیم تا باشد که خواهران و برادران مسلمان این فریضه الهی و این امر مهم در دین مقدس اسلام را زنده بکنند تا که جامعه اسلامی ما به فلاح و فوز و رستگاری برسد. زیرا هنگامی که ما مسلمانان امر به معروف و نهی از منکر را عمل بکنیم و آن را در جامعه پیاده بکنیم، در جامعه ما مکارم اخلاق و زیبایی‌های دین مبین اسلام ظاهر خواهد شد و هر امتی که امر به معروف و نهی از منکر را ترک نمود، این امت مورد خشم و غضب الله سبحانه و تعالی قرار می‌گیرد و فساد و بی‌بندوباری و مشکلات گریبانگیر آنها خواهد شد. امر معروف و نهی از منکر از جمله فرامین الله سبحانه و تعالی است که بر مؤمنان و بر مسلمانان واجب کرده است. فریضه امر معروف و نهی از منکر که این یک فریضه عام و خاص دینی و دنیوی فراگیر برای انسانها و مسلمانان می باشد. با اطاعت از الله سبحانه و تعالی و اجرا نمودن امر معروف و نهی از منکر بسیاری از بدیها و مفاسدی که در جامعه اسلامی وجود دارد از بین می رود. الله سبحانه و تعالی می فرماید در سوره آل عمران آیه 104 که ولتکن منکم امة یدعون الی الخیر و یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر و اولئک هم المفلحون. و باید از میان شما گروهی از مردم به نیکی دعوت کنند و به معروف وادارند و از منکر باز دارند و آنان همان رستگارانند. شاید بسیار شنیده باشید که میگویند که امت محمد صلی الله علیه و آله و سلم بهترین امت هاست. آیا گاهی از خود پرسیده اید که چه چیز سبب شد که ما بهترین امت ها باشیم؟ الله سبحانه و تعالی جواب شما را در قرآن کریم در سوره آل عمران آیه 110 می‌دهد، آنجا که می‌فرماید کنتم خیر امة اخرجت للناس تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر و تؤمنون بالله. شما بهترین امتی هستید که برای مردم پدیدار شده اید. چرا؟ به معروف فرمان می‌دهید و از منکر باز می‌دارید و به الله ایمان دارید. پس یکی از نکات مهمی که در بهترین امت شدن ما مسلمانان دخیل است این است که ما باید امر به معروف و نهی از منکر بکنیم و هرگاه این فریضه را ترک کردیم و امر به معروف و نهی از منکر ننمودیم، ما بهترین امت نمیتوانیم باشیم. چرا؟ جامعه ما فاسد می شود. انسانها و مسلمانانی که در جامعه زندگی می کنند فاسد می شوند، گناهکار می شوند و فحشا و فساد در جامعه‌ای که و گناه در جامعه‌ای که رایج شد، این جامعه نه بهترین جامعه است و این امت نه بهترین امت هاست. حضرت عمر بن خطاب فاروق اعظم رضی الله تعالی عنه می‌فرماید که هر که می‌خواهد جزو این امت باشد شرط الهی را ادا کند و این شرط امان امر به معروف و نهی از منکر است.
که الله سبحانه و تعالی در سوره توبه آیه 71 نیز این موضوع را به طور روشن و آشکار بیان می کند که والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر و یقیمون الصلاة و یؤتون الزکاة و یطیعون الله و رسوله اولئک سیرحمهم الله ان الله عزیز حکیم. و مردان و زنان با ایمان دوستان یکدیگرند که به معروف امر می کنند و از منکر باز می دارند و نماز را برپا می کنند و زکات می دهند و از الله و پیامبرش فرمان می برند. آنانند که الله به زودی مشمول رحمتشان قرار خواهد داد که الله تواناست، همانا که الله توانای چیره‌گر و حکیم است. الله سبحانه و تعالی کسانی را که امر معروف میکنند و نهی از منکر میکنند جزء بندگان خاص خود قرار داده است و اینها کسایی هستند که مؤمن هستند و پایبند احکام الهی هستند. همچنین در این آیه الله سبحانه و تعالی میفرماید که و مردان و زنان با ایمان دوستان یکدیگرند که به معروف امر میکنند و از منکر باز میدارند. برخی از اهل علم فرمودند که این رکنی است از ارکان اسلام و از ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه روایت است که رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند هر که از شما منکری دید آن را با دستش تغییر دهد، پس اگر نتوانست با زبانش تغییر دهد و اگر نتوانست با قلبش آن را بد بداند و این سست‌ترین درجه ایمان است. ببینید در این حدیث شریف پیامبر بزرگوار اسلام صلی الله علیه و آله و سلم قضیه امر به معروف را چگونه برای ما واضح و آشکار بیان می‌کنند. پس هیچ راهی نیست اگر شما نمی‌توانید منکری را دیدید کسی نماز نمیخواند، روزه نمیگیرد، شراب میخورد، زنا میکند یا مرتکب معصیت و گناهی میشود، اول باید او را با دست باز دارید. اگر شما قدرت دارید، اگر که شما علم دارید، اگر که شما مسئول هستید که از منکرات جلوگیری بکنید مثل هیئت امر معروف و نهی از منکر، این را میتوانید با دست طرف را باز دارید که برادر شما داری گناه انجام میدهی، شما داری معصیت میکنی. اگر نتوانستید با دست و قدرت آن را نداشتید با زبان، برادر عزیز عملی که شما انجام میدهید مخالف با دین است، مخالف با شریعت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم است. به او با دلایل از قرآن و سنت و با زبان خوب و با اسلوب درست به او بیان بکنید که این عملی که انجام میدهد گناه است. پس اگر این کار را هم نتوانستید، نه با دست و نه با زبان، حداقل کاری که انجام بدهید با دل خود، با در قلب خود این عمل او را زشت بپندارید و این عمل او را انکار بکنید که پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند که این ضعیفترین یعنی کمترین حد ایمان است که انسان نتواند چیزی را به دست خود تغییر دهد و چیزی را به زبان خود تغییر بدهد. متاسفانه امروز میبینیم در بسیاری از جامعه وقتی با آنها بگوییم که فلان منکری در جامعه شما، در خانه شما یا در کوچه و بازار شما وجود دارد، میگویند که عیسی به دین خود، موسی به دین خود، به ما چه؟ بذار هر کاری میخواد بکند، قبر من جداست، قبر او جداست. نه برادر، شاید که عذاب الله سبحانه و تعالی به خاطر همین نکردن امر معروف دامنگیر هر دوی شما شود. وقتی عذاب خدا به سبب گناه شخصی در منطقه‌ای، در شهری، در روستایی وارد شود، دیگر نمیپرسد که این گناهکار کیست، بیگناه کیست. شما هم گناهکارید و گناه شما این است که شما از این منکر و از این عمل زشت جلوگیری نکردید. پس وقتی که عذاب الله سبحانه و تعالی نازل شد، شما هم در این عذاب میسوزید و مستحق این عذاب میشوید، نه به خاطر اینکه گناهی مرتکب شده اید، به خاطر اینکه از این گناه جلوگیری نکرده اید. همچنین برای امر به معروف و نهی از منکر که به زبان ذکر کردیم، مسئله مهم این است که این مسئله باید با علم شرعی صورت بگیرد. یعنی اگر شما خواستید که امر به معروف بکنید و نهی از منکر بکنید، سعی بکنید که این عمل را با علم و حکمت انجام دهید. الله سبحانه و تعالی در این باره در سوره نحل آیه 125 می‌فرماید که ادع الی سبیل ربک بالحکمه والموعظه الحسنه وجادلهم بالتي هي احسن ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیله وهو اعلم بالمهتدین. با حکمت و پند و اندرز نیکو به راه پروردگارت دعوت کن و به آنان به شیوهی که نیکوتر است مجادله نمای. در حقیقت پروردگار تو به حال کسی که از راه حق منحرف شده است داناتر می باشد و او دانا هست به حال راه یافتگان.
پس برادران و خواهران عزیز و گرامی، امر به معروف و نهی از منکر نگهبان فضائل و فرائض دین و از بین برنده بدیها و رذائل است. تغییر منکر با دست مخصوص حاکم و کسانی است که از طرف حاکم به این امر گماشته شدند و این کار به زبان به وسیله حکمت و ترغیب و ترهیب و اخلاق نیکو در برابر منکر، این هم وظیفه همه مسلمان هاست که به اندازه کافی باید کسب علم شرعی بکنن و عبادت و عادات و اخلاق خود را مطابق قرآن کریم و سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آماده بکنن و اگر منکری و گناهی را دیدن با علم از آن جلوگیری نمایند. پس این فریضه، یعنی امر به معروف و نهی از منکر، هر دوی آن از هم جدا شدنی نیست. پس هر که معروف را دوست داشته باشد باید از منکر منع بکند و اگر می‌خواهید که جامعه شما یک جامعه اسلامی، یک جامعه فاضل و یک جامعه باشد که در آن همه انسان‌ها به همدیگر احترام بگذارند و از مفاسد اخلاقی و از گناهان و از زشتی‌ها در آن خبری نباشد، پس باید با هم دست به دست هم بدهیم و امر به معروف و نهی از منکر بکنیم. همچنین یکی از نکات مهمی که در امر به معروف و نهی از منکر مهم هست این است که ما وقتی امر به معروف میکنیم و نهی از منکر میکنیم، خود ما این عملی را که با آن امر میکنیم انجام بدهیم و آن عملی را که از آن منع میکنیم انسان‌ها یا مسلمانان را، آن را انجام ندهیم. الله سبحانه و تعالی کسانی را که امر به معروف میکنن و نهی از منکر میکنن و خودشان به آن عمل نمیکنن و یا به شکل واضح‌تر بگوییم خودشان نماز نمیخوانند، مردم را دعوت میکنن که بیایید نماز بخوانید، خودشان حرام میخورن، مردم را دعوت میکنن که بیایید حرام نخورید، این انسانها را الله سبحانه و تعالی درباره آنها در سوره بقره آیه 44 میفرماید که اتأمرون الناس بالبر و تنسون انفسکم و انتم تتلون الکتاب افلا تعقلون؟ آیا مردم را به نیکی فرمان می دهید و خود را فراموش می کنید؟ یا با اینکه شما کتاب را می خوانید آیا نمی اندیشید؟ یعنی عمل نمی کنید به این کتاب که خود شما می خوانید و با آن عمل نمی کنید، دیگران را امر می کنید و خودتان ترک می کنید. پس دانستیم که امر به معروف و نهی از منکر از واجبات مهم در دین مقدس اسلام هست و ما باید از شخص خود ما شروع بکنیم، خودمان را اصلاح بکنیم، خانواده های خود را امر به معروف و نهی از منکر بکنیم و در قدم بعدی در جامعه خود، در شهر خود، در مدرسه و محل کار، در هر جا که میتوانیم ولو به زبان، اگر به دست نمیتوانید به زبان، اگر دیدید کسی منکری انجام میداد بسیار به زبان خوب، به اسلوب خوب به او بفهمانیم که برادر عزیز یا خواهر گرامی این عملی که شما انجام میدهید مخالف دین و مخالف شریعت اسلامی است، تا بتوانیم با داشتن جامعه خوب و سالم مستحق رحمت و نعمت‌های ایزد متعال و پروردگار سبحانه و تعالی باشیم. امیدوار هستیم که الله سبحانه و تعالی به همه ما و شما توفیق پیروی از قرآن کریم و از سنت پیامبر بزرگوار اسلام صلی الله علیه و آله و سلم را نصیب نماید. در پناه او تعالی باشید و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدایا دین تو توحید و سنت که خالص باشد از هر شرک و بدعت، نشاید جز به آستان تو سجده، نزیبد جز بر تو اشک ذلت. پیام دین حق از تاج منبر بیفشاند جهانی بذر شوکت، شکست هر بت و هر بت نمایی، نماد عزت دین است و دولت.